سلام به همگی. امیدوارم که حالتون خوب باشه. بحث امروزمون رو با یه سوال میخوایم شروع کنیم. تا حالا شده با کسی وارد رابطه بشین و اوایل رابطه به نظرتون برسه که نیمه گم شده‌تون رو پیدا کردین؟ از بس که این رابطه خوبه، همه چیز رویایی، پرفکت، بی‌عیب و نقصه و یه دل نصد دل عاشق طرف بشین بدون اینکه شناخت زیادی نسبت بهش داشته باشین. اما بعد از یه مدت ببینین که این آدم خیلی جاها شما رو تحقیر میکنه، تخریب میکنه، بهتون بی احترامی میکنه و اصلا شما اونقدر براش مهم نیستید. همه این ویژگی هایی که اینجا براتون گفتم میتونن ویژگی های یک شخصیت خودشیفته باشن و بحث امروز ما راجع به شخصیت خودشیفته است، چون آدم خودشیفته از رگ گردن به ما نزدیکتره و اگر ما این آدم ها رو تو روابطمون یا تو دوران آشنایی نشناسیم میتونن تو رابطه آسیب جدی به ما بزنن. خب حالا اول از همه بیایم ببینیم که آدم خودشیفته چه ویژگی هایی داره. خودشیفته 2 ویژگی خیلی مهم داره که باید بهش توجه بکنیم. ویژگی اول این که یه احساس خود بزرگبینی واهی داره و خودش رو خیلی مهم میدونه. همون چیزیه که شما از بیرون به نظرتون میاد یه آدمی خیلی مغرور، متکبره و اصلا یه احساس اعتماد به نفس کاذب داره. و ویژگی دوم این افراد اینه که اینها قادر نیستن احساسات دیگران رو درک کنن. توان همدلی با دیگران رو ندارن. چرا؟ چون اصلا خودشون ارتباطشون با احساساتشون قطعه، دیسکانکتن. چه برسه به این که بخوان عواطف و احساسات دیگران رو درک کنن. و چون آدم خودشیفته توان همدلی کردن نداره، بنابراین به راحتی میتونه از آدم ها سوء استفاده کنه. پس خودشیفته 2 ویژگی مهم داره. اول اینکه یه احساس خود بزرگبینی واهی داره و دوم ناتوانی در درک عواطف و احساسات دیگران داره، نمیتونه باهاشون همدلی کنه. خب حالا برای اینکه با شخصیت خودشیفته بیشتر آشنا بشیم، بهتر بتونیم مثلا مفهوم خودشیفتگی رو درک کنیم، یه توضیح میخوام اینجا بدم. اندرو موریسون میگه که زیر خودشیفتگی همیشه یک لایه‌ای از شرم و حقارت وجود داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه آدم خودشیفته توی کودکیش، توی گذشته‌اش تجربیاتی داشته که این تجربه ها یه احساس شرم و حقارت خیلی شدید درش ایجاد کرده. و برای اینکه این شرم و حقارت بالا نیاد، تحریک نشه توی ارتباط با دیگران، ناخودآگاه میاد از یک سپرهای دفاعی روانی استفاده میکنه که این شرم و حقارت بالا نیاد. و این سپرهای دفاعی در واقع رفتارهایی هستن که آدم خودشیفته تو ارتباطش با دیگران نشون میده. و اون مدلیه که خودشیفته تو ارتباطش با دیگران رفتار میکنه و باهاشون تا میکنه. بنابراین میتونیم بگیم که آدم خودشیفته هر حرفی که میزنه و هر کاری که میکنه برای اجتناب از این احساس شرم و حقارتیه که درونش داره. یعنی یک زخم عمیقی داره که هر رفتاری که انجام میده برای اجتناب از پرواز کردن این زخم شرم و حقارت. و حالا کی شما این رفتار رو میبینید؟ به محض اینکه شما شروع کنید به آدم خودشیفته انتقاد کنید، ازش خورده بگیرید، بهش بگید که فلان جا اشتباه کردی، نباید این کار رو میکردی، یا حتی وارد رقابت باهاش بشید، یا اینکه نه اصلا شما وارد رقابت نشید، اون احساس کنه که یه رقابتی با شما داره. این احساس شرم و حقارت تحریک میشه و شروع میکنه این رفتارهای خودشیفته‌وارش یا این سپرهای روانیشو فعال کردن برای اینکه این شرم و حقارت بالا نیاد و از خودش محافظت بکنه. در واقع میتونیم بگیم که این رفتارهایی که آدم خودشیفته میکنه و این سپرهای روانی یک جور واکنش نسبت به این احساس شرم و حقارت. خب حالا ما امروز میخوایم راجع به شخصیت خودشیفته صحبت کنیم. اما خب خودشیفتگی انواع مختلف داره، چهره‌های متفاوتی داره. مثلا خودشیفته خودبزرگبین، خودشیفته حاد، خودشیفته قلدرمآب، خودشیفته اغواگر، انواع مختلفی داره. اما ما امروز میخوایم تمرکزمون رو بذاریم روی خودشیفته اغواگر. چرا؟
چون برخلاف بقیه انواع خودشیفته، این خودشیفته اغواگر ممکنه ما رو به دام بندازه. بقیه انواع خودشیفته مثل خودشیفته قلدر مآب ناخودآگاه توی رابطه با شما یه رفتارهایی میکنن، انقدر شما رو تحقیر میکنن، تخریب میکنن، بهتون حمله میکنن که شما ناخودآگاه ازشون فاصله میگیرین و رفتارشون یه دافعه ای ایجاد میکنه. اما شخصیت خودشیفته اغواگر چالش برانگیزتره از این جهت که ابتدای رابطه رفتارهایی میکنه که شما رو جذب خودش میکنه، به شما احساس دوست داشتنی بودن، استثنایی بودن و خاص بودن میده و همین باعث میشه که تشخیص اینجور افراد برای ما سخت بشه، به خصوص ابتدای رابطه، تا اینکه حالا یه زمانی بگذره و بالاخره ما اون روی دیگر آدم خودشیفته رو هم ببینیم. اما تمرکز ما امروز روی همین شخصیت خودشیفته اغواگر. خب حالا خودشیفته اغواگر چه رفتارهایی داره؟ خودشیفته اغواگر ادای دلسوزی و همدلی در میاره، اما مهمه که حواسمون باشه که این دلسوزی و همدلی غیر واقعی و صادقانه نیست، چون همونطور که قبلا گفتیم اصلا این آدم توان درک عواطف و احساسات دیگران رو نداره، توان همدلی کردن با دیگران رو نداره، پس این رفتارا واقعی نیست. اما کاری که میکنه اینه که در ابتدای رابطه اونقدر به شما توجه میکنه، شما رو تحسین میکنه، ازتون تعریف میکنه و شما رو بالا میبره که به شما این حس رو میده که خیلی جذابین، خاصین، استثنائین، دوست داشتنی و خیلی سخته در مقابل این همه تعریف و تمجید مقاومت کردن. به خصوص اگر شما توی کودکیتون از والدینتون اونقدر این توجه تعریف و تمجید دریافت نکرده باشید، این میشه پاشنه آشیل شما و نقطه ضعف شما توی رابطه با خودشیفته اغواگر، چون میگم مقاومت در برابر این همه تعریف و تمجید و محبت خیلی میتونه سخت باشه. خب حالا چجوری به شما محبت میکنه، تعریف و تمجید میکنه؟ براتون کادوهای گرون قیمت میگیره، دست گل میفرسته محل کارتون، براتون کارایی رو انجام میده که اصلا انتظار ندارید و همه جوره سعی میکنه که از نظر عاطفی شما رو تحت تاثیر قرار بده بدون اینکه شما رو اونقدر بشناسه. یعنی شما میبینین این آدم یه عالمه از شما تعریف میکنه، میگه شما بی عیب و نقصین، شما بهترین کسی هستین که تو زندگیش دیدین، هی شما رو بالا میبره بدون اینکه اصلا مدت زیادی باشه که شما رو میشناسه. و بعد همه این رفتارا اینو به ذهن شما میاره که چقدر عجیب، مگه میتونه یه رابطه انقدر خوب باشه؟ و یه جمله معروفی هست که اینجا باید اینو تو ذهنمون دورش خط بکشیم: too good to be true. یعنی بیش از حد خوبه برای اینکه واقعی باشه. پس این جمله رو اینجا یادتون باشه، جلوتر بهش میرسیم. دیگه چیکار میکنه؟ خیلی شما رو آیدیالایز میکنه، ایدئال میکنه. اصلا ایدئال سازی یکی از ویژگی‌های رفتاری آدم خودشیفته است. از شما بت میسازه، شما رو هی میبره بالا، اما وقتی کارش تموم شد، وقتی که رابطه یه ذره جلو رفت و با هم دیگه به چالش خوردین، وقتی که شما یه موقع انتقادی بهش کردین، یه خرده‌ای ازش گرفتین، این بت رو خراب میکنه. پس از شما بت میسازه و بعد این بت رو خراب میکنه، شما رو بالا میبره، ایدئال میکنه، بعد دوباره شما رو میکشه پایین، دیولیو میکنه، بیارزشتون میکنه، تحقیرتون میکنه. پس اینم یکی دیگه از رفتارهاییه که آدم خودشیفته توی رابطه داره. خب پس گفتیم با همه این رفتارها شما رو تحت تاثیر قرار میده، یه دل نه صد دل عاشق خودش میکنه، در حالی که میگم اونقدرایی هم شما رو نمیشناسه و شما واقعا براش غریبه هستین و در نهایت وادارتون میکنه اون عشق و محبتی که داره نثارتون میکنه شما هم همون عشق و محبت رو بهش بدین، چون اگه دریافت نکنه این عشق و محبت رو، دوباره اون شرم و حقارت بالا میاد و شروع میکنه بی‌ارزش کردن شما. خب این از ویژگی‌های رفتاری خودشیفته اغواگر. الان میخوام راجع به 3 نشونه مهم برای تشخیص خودشیفته اغواگر تو دوران آشنایی بهتون بگم که میتونه خیلی بهتون کمک کنه. ویژگی اول اینه که خودشیفته اغواگر ابتدای رابطه بدون اینکه شناخت زیادی از شما داشته باشه، خیلی از شما
تعریف میکنه، خیلی تحسینتون میکنه و از شما بت میسازه. اما این بت ساختن خودش میتونه یه آلارم جدی باشه، چون کسی که از شما بت میسازه به زودی خودش این بت رو میشکنه. یعنی وقتی کارش با شما تموم شد، یا وقتی رابطه پیش رفت و مشکلات خودشون رو نشون دادن، یه بحث و درگیری پیش اومد، این آدم شروع میکنه به بی‌ارزش کردن یا همون دیولیو کردن شما. یعنی دیگه دست از اون آیدیالایز کردن بر میداره و اون بی‌ارزش سازی و تحقیر و توهین و تخریب شروع میشه. نشونه دومی که باید بهش توجه بکنیم لاو بامبینگه. یعنی این آدم ها در ابتدای رابطه شروع میکنن اونقدر به شما محبت میکنن، توجه میکنن، براتون کادوهای گرون قیمت میگیرن، خیلی کلام محبت آمیز دارن، خلاصه رفتارهایی میکنن که شما رو تحت تاثیر قرار میدن و یه جورایی یه دل نه صد دل شما رو عاشق خودشون میکنن. و اگر حس کردین که تو رابطه با این آدما بدون اینکه زمان زیادی گذشته باشه، شناخت زیادی نسبت بهشون داشته باشین، دارین عاشق و والهشون میشین، این خودش یه آلارمه که یعنی باید مکس کنین، یکم سرعتتون رو کم بکنین و شک بکنین به این که چه اتفاقی داره تو این رابطه میفته. و نشونه آخر که باید بهش توجه بکنید اینه که آدم خودشیفته با اون همه تعریف و تمجید و تحسینی که از شما میکنه، با اون همه بمباران عشقی و عاطفی که نسبت به شما داره که هی بهتون محبت میکنه، حالا کلام محبت آمیز داره، هدیه های گرون قیمت براتون میگیره، باعث میشه که این فکر بیاد توی ذهنتون که مگه میشه یه نفر انقدر خوب باشه. و همون جمله too good to be true، یعنی انقدر خوبه که واقعی به نظر نمیرسه. و اگه این جمله داره میاد توی ذهنتون، پس باید شک کنید که احتمالاً غیر واقعیه. یعنی واقعیت نمیتونه انقدر خوب باشه، یه آدمی نمیتونه انقدر خوب باشه. و اینجاست که باید یه مقدار سرعتتون رو کم بکنید و شک بکنید و محتاط‌تر پیش برید. خب این هم سه تا نشونه مهمی که تو دوره آشنایی برای تشخیص خودشیفته اغواگر باید بهش توجه کنید. حالا سوالی که پیش میاد اینه که اگه تو دوره آشنایی با همچین آدمی برخورد کردیم که خودشیفته اغواگره، چیکار کنیم؟ باش ادامه بدیم، رابطه رو تموم کنیم، از روانشناس کمک بگیریم، چیکار کنیم؟ الان من میخوام نظر ژوزف بارگو رو براتون بگم در این زمینه. ژوزف بارگو کسیه که سالها با بیمارای خودشیفته کار کرده، کلاً تو مبحث خودشیفتگی خیلی کار کرده، مقاله نوشته، کتاب نوشته و نظرش اینه که اگر تو دوران آشنایی با همچین آدمی آشنا شدید، ملاقات کردید، همون اول کار بیخیالش بشید. و میگه اصلا چه اصراریه که شما وارد رابطه با کسی بشید که توانایی درک احساسات شما و همدلی کردن با شما رو نداره. اون محبت و توجه واقعی رو نمیتونه به شما بده. فقط اون محبت و توجه و زمانی به شما میده که میخواد شما رو تو دام خودش بندازه، میخواد شما رو تحت تاثیر قرار بده. و بعد از اون طرف توی طول رابطه مدام باید حواستون این باشه و دست به اعصاب باشید که نکنه حرفی بزنید یا چیزی بگید یا رفتاری کنید که شرم و حقارت این آدم بیاد بالا و شروع کنه به تحقیر کردن، تخریب کردن، نیش و کنایه زدن به شما، زیر سوال بردن شما و اون روی کینه‌توز و انتقامجوی اون آدم رو ببینید. برای همین نظر بارگو اینه که اگر تو دوران آشنایی هستید، از همون اول از این آدم رو دوری کنید. اما حالا شما برای اینکه خیالتون راحت بشه و حالا با توجه به اینکه برای همه آدما نمیشه یه نسخه پیچیدی یا ممکنه شما تو تشخیص این آدم‌ها دچار مشکل بشید و این علائم هم شدت و ضعف داره، اگر وارد رابطه با کسی شدید که این نشونه‌ها رو دیدید، حالا با هر شدت و ضعفی، پیشنهاد من اینه که با یه درمانگر مشورت بکنید که خیالتون راحت بشه و بعد بتونید تصمیم بگیرید. و سوال بعد حالا اینه که خب حالا چه اشکال داره؟ این آدم‌ها یه ویژگی خوبی دارن، اینا درمان نمیشن، نمیشه به گزینه درمان فکر کرد.
ببینید مسئله راجع به آدم‌های خودشیفته، حالا انواع مختلفشون، نه فقط خودشیفته اغواگر، معمولاً این هست که این آدم‌ها معمولاً با پای خودشون نمیان تو اتاق درمان. یعنی بینش چندانی نسبت به مسائل و مشکلاتشون ندارن. اینکه رفتارشون داره چه تأثیری روی دیگران میذاره یا چه جوری دارن دیگران رو آزار میدن اصلا بینشی راجبش ندارن. وقتی کسی فکر کنه مشکلی نداره طبیعتاً پاشو تو اتاق درمان نمیذاره. و اینم نکته مهمیه که خودمون رو گول نزنیم که میتونیم اینها رو متقاعد بکنیم که مشکل دارن و وارد فرآیند درمان بشن. چنین چیزی خیلی بعید به نظر میرسه. و اگر هم بحث درمان باشه، درمان این شخصیت ها معمولاً خیلی طولانی مدته و زمان بر هست. برای همینم میگم اگه با پای خودشون نیان و خودشون انگیزه درمان نداشته باشن عملاً شدنی نیست. خب حالا میخوایم یه مثال بزنیم راجع به یک شخصیت خودشیفته اغواگر برای اینکه بحثمون بیشتر جا بیفته. یه شخصیتی که همتون میشناسید. میخوایم راجع به خانم مادونا، اسطوره موسیقی پاپ صحبت بکنیم. خب راجع به خانم مادونا من میخوام یه مقدار اول از کودکیش بگم و اون چیزی که باعث شد این زخم خودشیفتگی در این آدم شکل بگیره. یه اتفاق خیلی تلخی که توی کودکی برای مادونا افتاد این بود که توی 5 سالگی مادرش رو از دست میده و انقدر از دست دادن مادرش توی اون سن براش در واقع سخت بوده و بهش فشار آورده و آسیب دیده که خودش هم میگه که مرگ مادرم تاثیر زیادی روی من گذاشت و باعث شد به خودم بگم اگه نمیتونم مادر داشته باشم میخوام قوی باشم و بتونم خودم از خودم مراقبت کنم. و میگه که من اگر اون احساس خلأ درونی عمیق رو در سر مرگ مادرم تجربه نمی کردم انقدر پرانگیزه نمی شدم و انقدر جاه طلب نمی شدم. خب در توضیح چیزی که مادونا میگه و اتفاقی که تو کودکیش افتاده میخوام یکم راجع به نظریه روابط شی یا در واقع آبجکت ریلیشن براتون بگم که نظریه آبجکت ریلیشن میگه که برای آدم خودشیفته تجربه نیاز و وابستگی یه چیز وحشتناک و غیر قابل تحمله. برای همینم این آدم‌ها برای محافظت از خودشون یه سری سپر دفاعی روانی میسازن. سپری که بهشون القا میکنه من به کسی احتیاج ندارم، میتونم خودم از خودم مراقبت بکنم و هر چی که لازم باشه درون خودم دارم. و ما میبینیم که این اتفاق برای مادونا هم افتاد و این دفاع در واقع یه پاسخیه به احساس ترس از آسیب پذیری و طرد شدن. در واقع مادونا چون از مرگ مادرش خیلی آسیب دیده بود این سپر بی‌نیازی رو استفاده کرد برای اینکه به جایی برسه که دیگه به کسی نیازی نداشته باشه، خودش بتونه از خودش مراقبت بکنه و همین جاه طلبی و میل به مشهور شدن رو درش تشدید کرد. در واقع افراد خودشیفته در سطح ناخودآگاه و بعضی وقتا هم خودآگاه هم ممکنه بشن به این موضوع از وابستگی، از تجربه یه رابطه عمیق عاطفی وحشت دارن. چرا؟ چون تو گذشته زخم خوردن از این وابستگی، از این رابطه عاطفی عمیق. درست مثل تجربه‌ای که مادونا داشته، از دست دادن مادرش انقدر براش سخت بوده که فکر کرده که من دیگه نمیخوام دوباره همچین تجربه رو داشته باشم و ناخودآگاه از تجربه روابط عاطفی عمیق فاصله گرفته. اصلا یه جوری ارتباطش با عواطف و احساساتش قطع شده. حالا جلوتر میرسیم به اینکه این آدم چجوری اصلا توان درک احساسات دیگران رو نداره و چطور نمیتونه روی ببینه این رو که رفتارش چه تأثیری رو دیگران میذاره و همین باعث میشه به راحتی ازشون سوء استفاده کنه، در حالی که خودش حس میکنه که نه عاشق این آدما بوده، هدفش فقط سوء استفاده هم نبوده. یعنی ببینین که چقدر روی درکی که از برداشت خودشون، از سلف خودشون دارن توی ارتباط با دیگران تأثیر میذاره. یعنی اصلا مرز واقعیت و اون غیر واقعیت رو داره به هم میریزه. خب حالا با این توضیح بریم یکم راجع به مسیر حرفه‌ایش بگیم و اینکه اصلا مادونا چطور به شهرت رسید.
مادونا تو مسیر شهرتش از آدمای اطرافش به خصوص از مردها برای رسیدن به جاه طلبیاش و همطور رسیدن به شهرت استفاده کرد و معمولاً زمانی با مردی وارد رابطه میشد که مطمئن بود اون مرد میتونه تو رسیدن به خواسته هاش و کلاً تو مسیر حرفه‌ایش بهش کمک کنه. اوایل دهه 80 مادونا با دنگیلوری آشنا شد. باهاش وارد رابطه عاطفی شد و بعد به این ترتیب تونست وارد گروه موسیقیش هم بشه و در کنار گیلوری خب تونست خیلی اطلاعات خوبی به دست بیاره راجع به سازهای مختلف، راجع به خوانندگی در مقابل جمع و از هر جهت خیلی این آشنایی براش مفید بود و از نظر حرفه‌ای بهش کمک کرد. اما بعد خیلی زود بدون هیچ مقدمه‌ای گیلوری رو رها کرد و رفت گروه موسیقی خودش رو تشکیل داد. بعدها دنگیلوری راجع به مادونا اینطوری میگه که دوست پسر مادونا بودن خیلی کار سختی بود، چون که میدونی امکان نداره بهت وفادار بمونه، همیشه چند نفر دیگه تو صف هستن و هر کدوم از اونا وسیله‌ای هستن برای اینکه مادونا به هدفش برسه و به محض اینکه به اون هدف برسه رابطش با تو برای همیشه تموم میشه و میره سراغ نفر بعدی. بعد از گیلوری مادونا با مارک کامینز وارد رابطه شد که کامینز مادونا رو به یک تولید کننده جوان توی شرکت برادران وارنر معرفی میکنه و از اونجایی هم که مطمئن بوده خودش قراره تهیه کننده اولین آلبوم مادونا باشه همه جور کاری میکنه و کلی تلاش میکنه برای اینکه این قرارداد بسته بشه. اما در عوض مادونا چی کار میکنه؟ به محض اینکه این قرارداد بسته میشه میره سراغ یه تهیه کننده پولدارتر و معروفتر و کامینز رو رها میکنه. یکی از دوستای قدیمی مادونا راجع به روش کار مادونا میگه که اینه که کلا روش مادونا اینه که آدما رو اغوا میکنه، چیزی رو به تو میگه که دلت میخواد بشنوی، همه جور رو باهات لاس میزنه، پاچه خاری تو میکنه، یه جوری که حس کنی یه بخشی از زندگیش هستی و خیلی دختر باهوشیه، میدونه چطوری به خواسته هاش برسه و بعد وقتی درست و حسابی آمادت کرد، همه جور استفاده ازت کرد، هر چی که خواست ازت بیرون کشید، اون موقع کارش باهات تمام میشه. بعد از گیلوری و کامینز مادونا با جان بنیتس آشنا میشه. جان بنیتس کی بود؟ یه دیجی معروف و پرنفوذ تو منهتن بود و بنیتس به مادونا کمک کرد توی اون ترانه‌های آلبوم اولش یکم اونا رو دست برد و همطور اون آهنگ معروف هالیدی رو هم بنیتس به اون آلبوم اضافه کرد و خلاصه این همکاری باعث شد که رابطه عاطفی اینا شروع بشه. بعد یه مدت هم نامزد کردن. حالا این وسط اینا نامزد کرده بودن، در حین این دوران نامزدی مادونا شروع کرد به دیت کردن با نیومن. نیومن کی بود؟ نیومن سردبیر یه مجله خیلی کوچیک اما پرنفوذ تو نیویورک بود و بعد از اینکه نیومن عکس مادونا رو روی مجله فرش 14 چاپ کرد، اون موقع رابطه عاطفی اینا شروع شد و البته رابطه جنسیشون. نیومن بهش در واقع به مادونا گفت که اگه مادونا قصد نداره که رابطه متعهدانه داشته باشه و میخواد با آدمای دیگه باشه، اون حوصله همچین رابطه‌ای رو نداره و اصلا همچین رابطه‌ای نمیخواد. اما در عوض مادونا مطمئنش کرد که در واقع نیومن از هر کس دیگه، هر چیز دیگه تو دنیا براش مهمتره و رابطه اینها ادامه پیدا کرد تا اینکه یک شبی بنیتس، همون دیجی که راجبش گفتیم که با هم نامزد بودن، که خیلی خشم و حسادتش تحریک شده بود، همه شب و دنبال مادونا میگرده و در نهایت اونو تو خونه نیومن پیدا میکنه. دیگه خلاصه با زور و قشقرق وارد خونه میشه و دعوا را میفته و اینها و نیومن میگه که مادونا تو دعوا فریاد میزد و یه چیزایی شبیه این میگفت که اگه من نبودم تو الان هیچی نبودی، من تو رو ساختم، تو هیچی نبودی تا اینکه من اومدم تو رو از اون زندگی نکبتی که داشتی بیرون کشیدم و از این رو به اون رو کردم. و نیومن میگه بعد از رفتن بنیتس مادونا خیلی بهش التماس میکنه، میگه من فقط دلم میخواد با تو باشم و جز تو کسی برام مهم نیست و به این ترتیب رابطهشون ادامه پیدا میکنه. اما چند ماه بعد وقتی که موفقیت دوباره داشته سراغ مادونا می اومده، به نیومن هم میگه که
رابطهشون تموم میشده و میگه تو همین نویسنده بی سر و پایی هستی که هیچی پول در نمیاره، اما من مدونام سالی $250,000 پول در میارم و سال دیگه 10 برابرشو. و ببینید چطوری این الگوی ایدئال سازی و بی ارزش سازی بارها و بارها تو روابط مدونا با اطرافیانش، تو روابط عاطفیش تکرار میشه تا زمانی که از این آدم‌ها داره استفاده میکنه تو مسیر شهرتش، تو مسیر حرفه‌ایش و پیشرفتش، این آدم‌ها رو آیدیالایز میکنه، تحت تاثیر قرار میده، همه جور مطمئنشون میکنه که با اوناست و براش مهمه. اما به محض اینکه کارش تموم میشه و فکر میکنه آدم دیگه‌ای هست که میتونه ازش استفاده بکنه و امکانات اون آدم تموم میشه، میره سراغ نفر بعدی و بعد به شدت شروع میکنه اون آدم رو تحقیر کردن و دیولیو کردنش. یه نکته رو اینجا بگم. ببینید ما راجع به اون خودشیفته اغواگر که داشتیم میگفتیم اگه شما به این آدما نقد کنین، زیر سوال ببرین یا بگین اشتباه کردن، چیزی رو گردنشون بندازین، اینا شرم و حقارتشون تحریک میشه، شروع میکنن حمله کردن و انتقام جویی. اما همشون این شکلی نیستن. خیلی هاشون اون چیزی که حسادتشون و شرمشون رو بالا میاره اون روحیه رقابت طلبشونه که این شرم و حقارت رو بالا میاره و باعث میشه به شما حمله بکنن و شما رو بی‌ارزش بکنن. و راجع به مدونا هم دقیقاً همین اتفاق افتاد. و چیزی که راجع به مدونا میگن اینه که میگن واقعاً تقریباً هر قدمی که تو زندگی حرفه‌ایش برداشته همراه با اغواگری بوده و آدم‌ها رو یکی بعد از دیگری اغوا می‌کرد و فقط هم اغواگریش محدود به مردا نمی‌شد. یعنی راجع به خیلی از زنام همینطور بود. یکیشون کی بود؟ یکیشون کمیل باربون بود که مدیر برنامه مدونا بود. یعنی در واقع اولین مدیر برنامه مدونا بود و یکی از اولین کسایی بود که استعداد مدونا رو کشف کرد. و این آدم هم تو دام جذابیت و نفوذ مدونا افتاد. باربون مدونا رو تو آژانسش استخدام کرد، براش آپارتمان اجاره کرد، حتی هفتگی بهش یه مبلغی میداد، اصلا انگار پول تو جیبی میداد بابت هزینه شخصیش. این دو نفر با هم رابطه جنسی نداشتن، یعنی با این اغواگری لزوما فکر نکنید رابطه جنسی اتفاق میفته. اما باربون بعدها گفت که مدونا از نظر روانی خیلی اونو اغوا کرده و میگفت که هرچی میخواست از آدما یاد میگرفت، بعد میرفت سراغ قربانی بعدی و عمدن هم بد جنسی نمیکرد، اما نمیتونست دنیا رو از نگاه دیگران ببینه. چیزی رو که میخواست و اگه اونو بهش نمیدادی بهت پشت میکرد. پس یعنی باز ببینید دیگه، یعنی اصلا نظر خود مدونا این نیستش که من رفتم از آدم‌ها سوء استفاده کردم. میگه من عاشق خیلی از این آدمایی بودم که حالا به من تو مسیر حرفه‌ای کمک کردن، ولی واقعیت اینه که اصلا توان همدلی نداشت، توان اینو نداشت که ببینه رفتارش چه تأثیری روی اون آدم‌ها میذاره و چطور تخریبشون میکنه و چطور تحقیرشون میکنه و بعد رهاشون میکنه. خب اینم از تحلیل شخصیت مدونا. همه توضیحاتی که تا اینجا درباره شخصیت مدونا گفتیم همش از دیدگاه آقای ژوزف بارگو بود. ژوزف بارگو کسیه که سالها با بیمارای خودشیفته کار کرده، تو این زمینه مطالعه کرده، کتاب نوشته و من الان دلم میخواد کتابشون رو هم بهتون معرفی کنم. عنوان کتاب هست خودشیفته‌ای که میشناسی. این کتاب رو آقای کوروش کامیاب ترجمه کردن و ترجمه بسیار روون و خوبی داره، همینجا ازشون تشکر میکنم. اما اگر بخوام یه مقداری راجع به کتاب براتون بگم، این کتاب میتونم بگم که حالا در عین اینکه برای دانشجوهای روانشناسی، درمانگرای تازه کار و حتی متخصصین میتونه خیلی کتاب خوبی باشه، کتابیه که برای عموم نوشته شده. یعنی اصلا اون زبان تخصصی ثقیل و اصطلاحات پیچیده رو نداره، خیلی سبک نگارش ساده و روونی داره و از طرف دیگه بارگو برای این که این موضوعاتی که توی کتاب معرفی میکنه و توضیحاتی که راجع به انواع شخصیت خودشیفته میده رو ملموس‌تر کنه، بهتر برای مخاطب جا بیفته، تو جای جای کتاب اومده
داستان زندگی شخصیت‌های مختلف رو گفته. خیلی از شخصیت‌ها رو ما میشناسیم، مثل مادونا، بیل کلینتون، کانیه وست، شخصیت‌های این چنینی. و همین کمک میکنه که ما بتونیم یه تصویر واضح‌تر و روشن‌تری از شخصیت خودشیفته پیدا بکنیم و شاید راحت‌تر بتونیم تو اطرافیانمون، توی روابط بین فردیمون، وقتی این علامت‌ها و نشانه‌ها رو می‌بینیم بتونیم سریعتر متوجه بشیم چه اتفاقی داره تو روابطمون میفته و بتونیم افراد خودشیفته رو تشخیص بدیم برای اینکه بتونیم از خودمون محافظت بکنیم توی ارتباط با این افراد که خب طبیعتاً توی روابط نزدیکتر اهمیت بیشتری هم پیدا میکنه. امیدوارم که این کتاب رو بخونید و لذت ببرید. به نظر من یکی از بهترین کتاباییه که توی این حوزه برای عموم نوشته شده. خوب و خوش باشید.